حدود یک هفته پیش بود که نوشته دور سکه تبسواپ تغییر کرد و از عنوان Powered by Solana به عنوان Powered by Community عوض شد. تبسواپ هم رسما اعلام کرد که از شبکه سولانا جدا شد و به زودی شبکه جایگزین رو هم اعلام خواهد کرد. خبر خیلی کوتاه بود و خود تبسواپ هم در یک متن تلگرامی و اونم در پاراگراف وسط این موضوع رو عنوان کرد به شکلی که حساسیت برانگیز نشه. اما خب این داستان به قدری مهمه که کل پروژه رو میتونه زیر و رو کنه و اصلا اهداف اون رو هم به کل تغییر بده. به همین خاطر در این ویدیو میخوایم به این داستان نگاه کنیم که الان با تغییر بلاکچین چه اتفاقی برای تبسواپ میتونه بیفته و همچنین در پایان نتیجه بگیریم که اصلا فعالیت در تبسواپ منطقیه یا نه. طبق معمول هم 3 نکته مهم رو در ابتدا درباره تبسواپ به شما بگم و بعد وارد تحلیل دقیق‌تر داستانمون بشیم. تبسواپ در زمانی که ناتکوین حسابی در تب و تاب بازی کردن بود و با پشتیبانی رسمی شبکه تون داشت جولان میداد، با یک بازی مشابه و عبارت پاورد بای سولانا که به معنی قدرت گرفته از سولانا هست پا به عرصه گذاشت و به همین خاطر بسیاری به این فکر رفتن که احتمالاً تبسواپ دارای ساپورت تیم سولاناست، در صورتی که این شکلی نبود و هیچ وقت سولانا این پروژه رو گردن نگرفت. تبسواپ جز معدود پروژه هایی بود که با وایت پیپر اومد و در اون هدف اصلی خودش رو تبدیل شدن به یک صرافی غیر متمرکز در بلاکچین سولانا عنوان کرد. هدفی که با همون ادعای حضور توکنش بر روی این شبکه هم کاملا همخونی داشت و از طرفی به خیلی ها امید داد که مثل دکس های چون یونی سواپ و پنکیک سواپ که توکناشون به قیمت های خیلی خوبی هم رسید در اینجا هم سرنوشت مشابهی برای تبسواپ ایجاد بشه. اما خب با خروج از شبکه سولانا رسما این وایت پیپر از اعتبار ساقط شد و خود تبسواپ هم اون رو از روی سایتش حذف کرد تا ابهامات درباره این پروژه بیشتر بشه. تبسواپ همچنان دارای یک کامیونیتی بسیار قدرتمنده که در زمان ضبط این ویدیو بیش از 35 میلیون بازیکن داره و تعداد اعضای کانال تلگرامش هم از 16 میلیون فراتر رفته تا پس از پروژه همستر کامبت تبدیل به دومین کانال بزرگ تلگرام در تاریخ بشه. اما خب این شلوغی زیاد باعث بروز برخی مشکلات مثل عدم دسترسی به باد در گاهی اوقات شده که نشون از عدم توانایی کافی در هندل کردن چنین حجم بزرگی از کاربرها رو داره. حالا که نکات رو با هم مرور کردیم، اول از همه این موضوع رو بررسی کنیم که چرا تبسواپ از شبکه سولانا رفت و از طرفی چرا خود سولانا هم نخواست که چنین کامیونیتی قدرتمندی رو برای خودش حفظ کنه. به شخصه فکر میکنم که انتخاب شبکه سولانا و سپس ارائه وایت پیپری برای ایجاد یک صرافی غیر متمرکز بر روی این بلاکچین بیشتر از این که با پلن دقیق و حالا برنامه ریزی شده صورت گرفته باشه صرفا بر اساس کپی برداری از روی ناتکوین و همچنین از دست ندادن زمان در ورود به بازار از سوی تیم سازنده اتخاذ شد و پس از اون با استقبال بسیار گسترده کاربرا که با لیست شدن ناتکوین شتاب بیشتری هم به خودش گرفت تازه تیم تبسواپ رو به این فکر انداخت که آیا اصلا حضور ما بر روی سولانا منطقیه؟ برای این قضیه 3 سناریو محتمل تر به نظر میرسه. اولی اینکه تیم خب تبسواپ با خود سولانا وارد مذاکره شدن تا بلکه بتونن حالا یه سری امتیازاتی به خاطر این کامیونیتی گسترده‌ای که دارن از اونا بگیرن و حدسم اینه که سولانا احتمالاً حاضر به دادن امتیازات خاصی نشد و تبسواپ هم دیده که خب بهتر این جاده یک طرفه دوستی رو ببنده
اصلا چرا باید برای چند 10 میلیون نفر هی بیاد روزانه از اسم شبکه اسم ببره که حتی حاضر نیست به صورت رسمی پشت سرش قرار بگیره؟ پس این شده که پی همه ضررهای احتمالی رو به تنشون مالیدن و اعلام کردن که اصلا دیگه نه ما نه سولانا. وایت پیپر رو پاک میکنیم و میم دنبال یه بلاکچین دیگه میگردیم که قدر این قدرت ما رو بدونن. دومین سناریو هم اینه که پیشنهاد و حتی پیشنهادات خیلی بهتری از سایر شبکه‌ها رسیده. یعنی جای اومده و گفته شما اصلاً چرا میخواین در شبکه سولانا فعال بشید و دکس رو اونجا بزنید؟ پروژه رو بیارین رو بلاکچین ما، بهتون یه سری امتیازات میدیم که حالا ممکنه خیلی هاش هم هیچ وقت رسمی نشه، اما در هر صورت برای تیم سازنده این داستان انقدر جذاب بوده که به خاطرش مسیر پروژه رو هم حاضر شده که عوض کنه. سومین سناریو هم اینه که خب تیم سازنده بعد جذب این همه یوزر تازه فهمیده که ایجاد یک صرافی غیر متمرکز در بلاکچین بزرگی که نیاز به تأمین نقدینگی خیلی زیادی داره به این راحتی‌ها که اولش فکر می‌کردن نیست و لقمه بزرگی برداشتن. پس چه بهتر که به بهانه تغییر شبکه اصلا از این نظریه اولشون برگردن و برن سراغ یک کار راحت‌تر که اونم فقط لیست کردن توکن هاشون در سایر صرافی‌ها و پول به جیب زدن پس از این داستانه. به خصوص که سیستم توکنومیک تبسوآپ برخلاف نات کوین که بر اساس فول ایردراپ بود کلی توکن رو برای سازنده ها و مارکتینگ و بخش های تحت مدیریت خودشون نگه میداره. اونا میتونن سود خیلی خوبی با یک پلن ساده تر به دست بیارن. در بین این سه تا سناریوی بالا با توجه به اینکه اعلام قطع همکاری خیلی ناگهانی بود و از طرفی شبکه جایگزین بعد از نزدیک به یک هفته هنوز اعلام هم نشده، پس گزینه دوم که پیشنهاد یک بلاکچین دیگه بوده تا حدی کم رنگ تر میشه، مگر اینکه پیشنهادات از چند تا بلاکچین مختلف باشه که خب بازم نیاز به این همه اتلاف وقت نداره. برای همین دوتا سناریوی اول عدم توافق با سولانا و یا سوم تغییر نظر تیم سازنده در نحوه ادامه دادن پروژه منطقی تره. در واقع الان تبسوآپ مثل یه ماهیگیری میمونه که در یک دریاچه پر ماهیه اما ابزار ماهیگیری شکسته. هر چقدر هم حالا بخواد در تهیه یک تور جدید تأخیر به خرج بده، ماهی‌ها پراکنده تر میشن یا سایر صیادها اونا رو شکار میکنن. پس نباید زیاد تعلل به خرج بده و این حرکت اخیرش مثل اعلام تأخیر تو زمان لانچ استخرها که تا اول جولای عقب انداختش میتونه بر روی اعتبارش مجددا تاثیر منفی بگذاره. خب حالا سوالی که مطرح میشه اینه الان قراره چی بشه؟ حدس خود من اینه که تبسوآپ به احتمال زیاد مثل نات کوین، همستر کمبت و خلاصه خیلی از پروژه های بازی محور میاد بر روی شبکه تون قرار میگیره. حذف کردن کیف پول فانتوم هم نشون میده علاوه بر این که مطمئنا سولانایی دیگه در کار نیست، بلکه شبکه‌های اتریوم و پالیگون هم مد نظر نیستن، وگرنه خب دلیلی بر حذف فانتوم که هر سه تای اینا رو ساپورت میکنه نبود. تنها گزینه جانبی دیگه بایننس اسمارت چین یا همون بب 20 که خب باز شانسی به اندازه تون نداره. حالا فرض میگیریم شبکه تون هم اعلام شد، بعدش چی میشه؟ در اینجا باید تیم تبسوآپ فقط چند تا صرافی رو راضی کنه که لیستش کنن، امری که خب با توجه به این حجم یوزر نه تنها سخت نیست بلکه از طرف خیلی صرافی ها هم استقبال میشه. باقی داستان هم مثل سایر لیست شدن ها میشه که حتی روزانه شاهد اون برای خیلی از پروژه های کم نام و نشان تر هستیم. پس این تغییرات در لیست شدن توکن ها به قولی حتی اسکم بودن و بی ارزش شدن پروژه نمیتونه تاثیر زیادی بذاره. اصل تغییرات در هنگام لیست شدن و بعد اونه، جایی که باید توکن ها بر اساس عیار پروژه قیمت بخورن و سپس تو ادامه با توجه به نقشه ها و پلن هایی که تیم سازنده برای توسعه پروژه چیده شروع به حفظ بازار و حتی افزایش مارکت کپ کنن.
بخشی که تبسوآپ فعلا بیشترین ضعف داره، چنین چرخش ناگهانی در کل پروژه نشان از بی‌نظمی زیاد در بک‌گراند که امیدواری به روند پرقدرت رو کمرنگ میکنه. مگه اینکه یک وایت پیپر جدید و قوی با پشتیبانی بسیار خوب از پلتفرم‌های معتبر رو قبل از لیست شدن خودش رو بکنه و تمام معادلات بازی رو به هم بریزه. ممنونم از اینکه در این ویدیو هم با من همراه بودید.